اجازت رو داشته خانم اینا فکر کردن نداره بابا دو تا بردن الان بیاد بگه چشمشو کنم مرده رو موقع باید درد سر دستنوای نسکافه گل کلاسیک اسپرسو فوری بفرمایید. خانم آقایون بفرمایید، بی تفاوت رد نشید. قهوه ترک، قهوه اسپرسو، قهوه فرانسه بفرمایید. خواهش میکنم صندلی رو بذاری کنار، یه دوربین درست کنید امسال.
اجابت خانم رعایت میکنند. ببین اون به نظرت از سینه بیشتر نمیگه
شماره 304 ما خیلی پیاده روی کردیم. کیلو 550 دوباره به بفرمایید ساندویچ های کباب 4 تیکت بده ها. خوردی خوشمزه نبود، بیا پولتو پس بگیر. یه ساندویچ بدی؟ یه ساندویچ با صفحه خوش سر هم ولی تون میدیم بهتون. بفرمایید ساندویچ های کباب 4 تایی فقط 100. خانم چند داری؟ سلام علیکم. داریم آماده. چرا؟ یکیش از این یکی. بفرمایید کباب‌خوری. دیگه